آرزوی دیدارت انبیا همه دارند، آرزوی دیدارت آن دعوت و آن لطفی جانانت مبارک باد، آن دعوت و آن لطفی جانانت مبارک باد. شب رفتی سفر کردی معراجت مبارک. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. آیا گفته می شود که گناه می ریزد یا که گناه می افتد یا که گناه کور کرده می شود؟ همین سخن ها گفته می شود یا نه؟ آیا در حدیث آمده است که گناهان انسان می ریخته باشد یا که ساقط می شده باشد؟ در حقیقت این در حدیث صراحتا آمدگی هست که بیشک پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم می فرماید صحابه که برآمدن در زمانی بگیم زمستان نزدیک آمده بود یا اینکه زمستان الکی داخل شده بود. خرج زمان الشتاء، برآمد پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم در زمانی زمستان. والورق یتهافت، همون برگ های درخت که بودن ساقط میشدن و میافتیدن. یعنی وقتی که تیر ماه که در آمد، تیر ماه تمام بگیم تمام شدن شده، زمستان داخل شدن شده، الکی ورق هم بگیم برگ های درخت خود به خود افتیدن میگیرن. همون وقت پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم بیرون برآمد نزد صحابه ها، فاخذ بغصنین من الشجره، پس گرفت به دو شاخچه از هم درخت ها. و پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم چی همین خیلی برآمد دو شاخچه هم درخت گرفتن. فجعل ذلك الورق يتهافت، پس گردید همون ورق که برگش میریخت. وقتی که برگ درخت که افتیده باشد، قاق شده باشد، زرد شده باشد، با که وقتی که چیندی کندی همون شاخچه‌اش خود به خود با ریخته رفتن میگیرن. فقال، پس گفت پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم، یا ابا ذر، ای ابا ذر، گفت روایت کننده حدیث ابو ذر هست. حضرت ابو ذر میفرماید قلت لبیک یا رسول الله، گفتم که حاضر هستم. و چی میفرماید ای رسول خدا صلی الله علیه و سلم؟ و پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم گفتند که ان العبد المسلم لا يصلي الصلاه، وقتی که بیشک بنده مسلمان البته که نماز میخواند، یرید بها وجه الله، و به همین نمازش رضایت الله تنها میخواهد، برای نشانتی، برای ریا نه. فتعلیه یا که عنه، پس ساقط میشد از همون گناهان اون میافتد، میریزد. کما تهافت هذا الورق عن هذه الشجر، چگونه ای که ریختن افتیدن همین برگ ها از همین درخت، همین طور گناه های انسان ها را هم چی میکند؟ گفتن پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم میریزد. اینجا فهمیده میشود که وقتی که نماز به خاطر الله خوانده شید، عبادت به خاطر الله که باشد، ان شاء الله الله پاک اون گناه های او بنده را، تمام گناهان صغیرش یک طرف کرده و تازه میگرداند. اما گناهان کبیره باشد، اون به توبه و به سوی الله که متوجه شد انسان، توبه که کرد، الله پاک ان شاء الله اون گناه های کبیرش هم میبخشد. این گناه های صغیره وقتی که تکرار شدن گرفت، اگر به نماز نریزد و به این گناه بگیم به این کارها اگر که عفو نشود، هر آینه اون گناهان کبیره شده، مرتکب معصیت کلان شده رفتن میگیریم. اما الله پاک این رحمتش است که به سبب نماز الله از گناه صغیره ما را پاک کردن میگیرد.